مراقب باش مراقب باش. تو یه بلایی سرم آوردی روحام که هیچ وقت نمیتونم ببخشمت. درسته، تو هم مثل مامان همه تقصیرها رو گردن من بنداز. هرچند واسه من فرقی هم نداری که منو ببخشی یا نه. ولی برای من فرق داره. برای من فرق داره که یکی منو فریب بده و بهم خیانت کنه. من اصلا به تو دروغ نگفتم. واسه تو همه چی رو از اول میدونستی. با من نامزد کردی، با یکی دیگه ازدواج کردی. تو به این چی میگی روحام؟ من به این میگم یه تصمیم منطقی. اینجوری هم زندگی خودم و هم زندگی تو رو نجات دادم. این زندگی خیلی کوتاهه، پس نباید به میل دیگران پیش ببریمش. اگه من باهات ازدواج میکردم و بعد ولت میکردم، اینجوری بیشتر اذیت میشدی، نه بیشتر ناراحت میشدی. روحام تو چرا بعد از ازدواج باید منو ول میکردی؟ من اینقدر آدم بدیم؟ نفوذ تو اصلا بد نیستی. تو خیلی خوبی و لیاقت یه آدم خوب تو زندگی داری که خیلی دوست داشته باشه و حواسش بهت باشه. ولی من هیچ وقت همچین احساسی بهت نداشتم. روحام تو میتونستی احساساتتو تغییر بدی. اگه این کارو میکردم یعنی داشتم خودم رو بازی میدادم. واقعا عذر میخوام. الان چطوری دخترم؟ چطور باید باشم عمه جان؟ تو زندگیم هیچ وقت مثل الان همچین احساس بد و مزخرف و داغونی نداشتم. عمه، شما به هم قول داده بودین، مگه نه؟ شما به هم گفته بودید که اون همه ی حرفاتون رو قبول میکنه. گفتین نمیذارین هیچ ظلمی در حقم بشه. شما منو فریب دادین، به هم خیانت کردین. میدونین اگه کس دیگه ای به جای شما این کارو با من میکرد، من همون لحظه اونو میکشتم. داری چی کار میکنی؟ چی کار میکنی عزیزم؟ اینقدر عجله کار خوبی نیست. اون قولی که من بهت دادم و یادته؟ من حتما به قولم وفا میکنم. اگه تو به من اعتماد داری پس فقط ببین که ورق چطوری برمیگرده و به نفع تو میشه. به من اعتماد کن. از اینجا برین لطفا. همه زودتر از اینجا برین. بذار آروم باش، من درستش میکنم.